امسال هم رژیم رو برای کنفرانس امنیتی مونیخ دعوت نکردن. در این مورد گفتگوی داریم با خانم دکتر صوفی سعیدی، استاد روابط بین الملل در آمریکا و عضو شورای ملی مقاومت ایران. سلام به شما خانم دکتر سعیدی و تشکر از حضورتون در این برنامه. من هم اجازه بدین خدمت شما و بینندگان محترم سیمای زادی سلام عرض بکنم. خیلی ممنون. درود بر شما. دکتر سعیدی، دعوت نشدن رژیم به کنفرانس امنیتی مونیخ در شرایط خاص منطقه‌ای و بین المللی امسال چه پیامی داره؟ خب اولا اجازه بدین که من یک توضیح خیلی مختصر و مربوطی بدم در رابطه با اهمیت خود کنفرانس امنیتی مونیخ. بله. و در ادامه سوال مهم شما و دعوت نشدن رژیم، کنفرانس امنیت مونیخ واقعا یک کنفرانسی است که اتفاقا امسال 60 سال فعالیت اون رو هم برگزار کردند و در موردش صحبت می‌کردند. این یکی از مهمترین کنفرانس‌های جهانی هست که در رابطه با مشخصا امنیت بین‌المللی در اون صحبت میشه و دقیقاً این بار هم 50 تا از سران دنیا در اون شرکت داشتن، حدود 400 شرکت کننده که فقط هم دقیقاً شخصیت‌های سیاسی نیستند، از صاحب صنایع هستند و چون موضوعات دیگری هم تا اونجایی که به امنیت ملی برمیگرده و تاثیرگذار هست در روابط بین کشورها، همچون مسائل جوی و همچنین صنایع و تبادل نظرهای در این زمینه انجام میدن. این کنفرانس این بار اتفاقا یک بیانیه‌ای و یا یک قول معروف یک نظریه در رابطه با جنبندگی خودش هم ارائه داده. هم در خلال کنفرانس و هم در این بیانیه‌ای که بیرون دادن صحبت از فعالیت‌های شرورانه رژیم دیکتاتوری مذهبی ایران هم در اون شده، اشاره کردن که ایران در واقع یکی از تهدیدها هست در سطح بین‌المللی به خاطر به ویژه در رابطه با فعالیت‌هایی که از لحاظ نیروهای نیابتی خودش داره در منطقه انجام میده و جنگ افروزی‌هایی هست که مثال اون در رابطه با متاسفانه وقایع اخیر اکتبر سال گذشته در رابطه با فعالیت‌های تروریستی حماس که بعد در اسرائیل رخ داد. بنابراین اینها مسئله هست که به اونا پرداختن بسیار براشون روشن بود. در این حال خب طبیعی بود که به این نتیجه رسیدن برگزار کننده ها که به خاطر فعالیت های حتی تروریستی اخیری که از طرف حوثی ها و با حتی اشاره ای که اینو تموم کنم این تیکر رو که در دریای سرخ انجام میده رژیم و کماکان ادامه داره، این مسئله نگران کننده بود که یعنی این رژیم همچنان داره به تهدیدهای امنیتی و بین‌المللی ادامه میده و اصلا دست بر نداشته. بنابراین اصلا جایی برای وجود اون در این کنفرانس نیست، به ویژه که حتی در این کنفرانس اشاره شد به اینی که علی‌رغم که ممکنه برخی دولت‌ها یا ایالات متحده بگن که ما شواهد واقعا مستدلی نداریم که بگیم رژیم و نیروهای اون نیابتی اون در رابطه با عملیات حماس و فعالیت جنایتکارانه اون دست داشتن، اما اشاره میکنن مشخصا که شواهد به نظر میاد که قویان که رژیم در این عملیات حتی به طور غیر مستقیم دست داشته. بنابراین پوشیده نیست برای اونها در سطح بین‌المللی و امنیتی که رژیم یکی از مهمترین یا شماره یک اسپانسر است در عملیات تروریستی، چه نه تنها در ناپایداری در منطقه خاورمیانه بلکه در سراسر جهان. سوال‌های بسیار زیادی هم حتی در رابطه با ایران از شرکت کنندگان و صاحب نظران سران دولتی که در این برنامه شرکت داشتن، کنفرانس های متعددی که بود و حتی جلسات جانبی این کنفرانس در رابطه با ایران کردن از اونها. بنابراین موضوع مهمی بوده در اظهار عموم و شرکت کنندگان و به اون پرداختن. بنابراین در یک چنین جو و شرایطی بود که ایران دعوت نشد، طبیعتاً به دلایلی که در سطح جهان تشخیص میدن که به هر حال نمیتونن که یک فعالیتی رو از طریق مماشات با این رژیم انجام بدن. به ویژه که از پیام‌های قوی این کنفرانس در شروعش برای همه این بود که از زمان جنگ جهانی دوم به این طرف بالاخره یک تفاهم بین‌المللی بین دولت‌ها ایجاد شده بود که ما نمیتونیم در سطح کشورها
به طور مستقلی فقط به منافع خودمون بپردازیم. ما باید نهایتاً در یک همکاری جهانی و در یک صلح طبیعتاً بله. نه در جنگ با هم به سر ببریم و یک همزیستی محترمانه مسالمت آمیزی رو انجام بدیم. اشاره میکنم به این مطلب در خود این کنفرانس، یعنی در بیانیه، که یعنی با یک چنین تاریخچه ما داریم این کنفرانس سال 2024 شروع میکنیم که باید به شرایط کنونی دیگه مثل قبل نیست، یعنی باعث یک سری کشورهایی که طبیعتاً ایران هم در مد نظرشون بود خیلی خودسرانه یا یاوه‌گرانه عمل میکنند، اصلا منافع جهانی در دیدگاهشون نیست و این به یک چالش بزرگ جهانی برای همه تبدیل شده که باید به اون به هر حال بپردازن. این در رابطه با وضعیت منزوی شدن رژیم هست که ما به اون مشاهده میکنیم. ولی من یه نکته اینجا اشاره کنم که باید در نظر داشته باشیم که نهایتا در شرایطی که ما داریم طی میکنیم این وضعیت پوشیده نبود. صحبت های فعالین این مقاومت و هواداران اون در حاشیه این کنفرانس در خود مونیخ و در واقع اینی که این رژیم به حال یک تهدید جهانی هست، صحبتی است که این مقاومت سازمان یافته ایران، شورای ملی مقاومت، سازمان مجاهدین در طی 40 اندی سال گذشته بارها به گوش جهانیان سعی کرده برسونه. بله. و این نقش تعیین کننده اونها هم بوده که واقعا سعی کردن که فضا و جو یک چنین کنفرانس های بین المللی رو ببرن به سمت واقعیتی که این مقاومت بارها گفته که باید واقعا این رژیم منزوی بشه و باید به عنوان یک تهدید جهانی شناخته بشه و نمیتونیم که با اون بحث مماشات رو پیش ببریم. و به هر حال ما میبینیم که این به طور جدی با منزوی کردن رژیم و کنار گذاشتن از این کنفرانس تا حدود زیادی مؤثر بوده بله. و به صحبت مبارزین ایرانی و مردم ایران سعی میکنن که گوش بدن. بله، خیلی ممنون شما خانم سعیدی با توضیحاتی که دادی در رابطه این کنفرانس و مختصات کنونی رژیم. اما از یه زاویه دیگه میخوام این سوال مطرح کنم که در مورد انزوای رژیم، یکی از وعده هایی که مطرح بود در مورد آوردن آخوند رئیسی تو دم و دستگاه خامنه‌ای بود که یکی از کاراش اینه که رژیم رو از انزوا در بیاره. به نظر شما این داستان الان در چه نقطه ایه؟ ببینید، به هر حال من فکر میکنم که واقعیت هستش که رژیم در یک، یعنی اون چیزی نیستش که دیگه بر کسی پوشیده باشه، در یک انزوای بین‌المللی همونطوری که اشاره کردم واقعا به خاطر فعالیت های و مبارزات مردم ایران داخل ایران، کانون های شورشی و واقعا فعالیت هایی که این مقاومت در خارج از ایران داشته در سطح جهانی شبانه روزی و با از خودگذشتگی فراوان میسر شده و در این انزوا قرار داره. و حتی اینی که رژیم میخواسته نمادهای مختلفش رو بفرسته به این محل و به کنفرانس مؤثر واقع نشده. بنابراین ما میبینیم که در یک انزوای کامل قرار گرفته و من فکر میکنم که حتی کوشش های مختلف دیپلماتیک رژیم و واقعا اونچه که تونست در سطح بین‌المللی کوشش بکنه خودشو به این کنفرانس بیاره و یا در سطح جهانی وارد قضیه بکنه به هیچ نتیجه نرسیده. و همچنان که این بارها ما در صحبت‌ها و تحلیل‌ها گفتیم، هم این نشون میده که هرچه بیشتر در یک باتلاق سیاسی و اقتصادی در ایران و در خارج ایران داره به سر میبره و این رو همگان دارن به وضوح میبینن و راه خلاصی هم به طور واقعی از اون نداره، چون ما همطور که میدونیم حتی سال گذشتن به خاطر تظاهرات و فعالیت‌های و جانفشانی مردم ایران در یک چنین کنفرانس بین‌المللی راه پیدا نکرد. من اشاره کنم که فقط مقاومت ایران راهکار رو مشخص کرده. خانم رجبی پیامی دادن به تظاهر کنندگان کنفرانس و چند مورد رو ذکر کردن که در سطح جهانی چه فعالیت‌هایی میتونن انجام بدن. سپاه پاسداران در لیست قرار بگیره، مکانیزم باشه رو به کار بندازن، قطعنامه 2231 مشخصاً در این زمینه راهکار داره که چجوری تمام تحریم‌های شورای ملی امنیت ملی رو در سازمان ملل رو برگردونن علیه ایران و قرارداد، واقعا این قرار دادن رژیم در لیست نشون میده که واقعا همه معتقدن خارج از کنفرانس امنیت ملی امنیت بین المللی مونیخ که رژیم تهدید جهانی صلح و آرامش است. باید اون رو واقعا تحت فصل هفتم منشور سازمان ملل به عنوان یک تهدید به طور رسمی قرار بدن. باز هم ما تاکید میکنیم چنین مماشاتی و اهمال هایی
در رابطه با اینی که این رو هرچه به تأخیر بندازن به ضرر خود صلح جهانی و مردم ایران هست. بله. و واقعا رسمیت بشناسن مبارزات مردم ایران رو در این زمینه. بله. خوب این کنفرانس های بین‌المللی و نهایتا تعیین کننده مردم ایران هستند و مبارزاتون. بله، خیلی ممنون از شما خانم دکتر سعیدی از نکات ارزنده‌ای که گفتیم و وقتی که برای این برنامه اختصاص دادین. با تشکر از شما. با تشکر شما. درود بر شما. خیلی ممنون. خیلی ممنون.